السلام علیکم خیش تبار دوستین برادرت یخ زنین رسته پراس فقط از لیبم قلق تمر دیده تنوشتید فقط مرد رسته قین نور لب قیم فدیده چند روز تا پرویت وینت ده دروازند حادثات صد طالبین کردل کرفامت کرفکریت مهمیم بدید و قشلاق مردمین کاندن جوف زیدینت کاندین یاد ده دو سانده خو جوانه از خو نمس و ده ذیونی نسویف از مخی شتبور ی مخولا پسد ی مخولک نبوس پولیسی مواد ویمس امانت زید اما شرطم داده ده بس باید تمقت ویمه ده تمید موقت سواده ماش باید فوق وقت یک کار قدی فیا خب ماش قرار بوده ده باید تاریخ اسلام تنقل کنم مو صد منین سوال پیش ده تفسیر سوره نور آیه 35 36 دوستان یکم اگه مکور نیست نه مفسر نه تفسیر جوش یه چیز اما مکور تاریخ اما پیش چه تمام دم سوالید باید یک جایم پیش دعوی و ترویج تسدید دید کور دین قدیم و مذهبی کور قدیم زد تمیشه دی پیش تما خاطرند دم سوال رو وردی میده خو فهمچن قطع جواب دادم مدن علی و مزده ایدی که مفهمچند ایده میده وز تشایج ایدی دست که 100% باید دست که ویده دم چلو دوز نست اما واقعا استمر عرض کنم میده تما خاطرند ده هر چیزم فهمچن سوی تمقته شریک کنم باش و تمقته کنم سوره نورند و ترجمه دیو آیتین 35 36 دیو ترجمه ده ناله برتم ترجمه فرصت مرخویم بعد بود دوسی کته خوزفت نقل کنم ناله خدا نور آسمان ها و زمین است داستان نور خدا و مشکاتی میماند که در آن روشنی چراغ باشد و آن چراغ در میان شیشه‌ای که از تلالو آن گویی ستاره‌ای است درخشان و روشن از درخت مبارک زیتون که این درخت نه شرقی است و نه غربی و به آنکه آتشی آن را برافروزد خود به خود جهان را روشنی می بخشد پرتو آن یعنی نور آن پرتو نور آن حقیقتی است بر روی نور معرفت قرار گرفته است و خدا هر که را خواهد به نور خود و اشراقات وحی خویش هدایت کند و این مسئله ها را خدا برای مردم هوشمند میزند که با راه معرفتش هدایت یابند و خدا به همه امور دانا است. خب ایدن
خب att det فهمت اسمو بیده ده اما وگه مثل برگه خوزفته ده تفهم هم بوصوف بیده ده سوده ده خدای این نور ده آسمان هیتن البته آسمان ایک ده معناتی ده مردم ده فکر سکنین ده یه طبقه ده دو طبقات رایت سبورت پینزد اوفت ده معنات ایدن دید نست آسمان ایکوی ده هر چیز اسمش بلنده به مشکل یوتسه مثال ده نور سرابد یه شیشه درونند ده شیشه ودم روشناگی دست گیده لو خویده یه شتر زد و روشنایی آن و روشنایی از روغن از زیتون درخت زیتون روغن ده یعنی نه شرقیت نه غربه یعنی ده مدنیا شرقت غرب تقسیم سکنم یعنی از شرقند نه از غربند بعد شرط گواج لیوم ده خیلی چیز بسی عبد و دنیای وام قطع رخ جوش اکوام چراغ قطع یا یکون نوری ده نور خداوند مثال چراغ ده دنیای رخ زکشت همو ومن نروغن اروام سود نیاد سده وم پدیند یا خوبت رخ اولی دن دفهمتو ورده بیده دفهمم دیف کلمه یعنی ده عربی کلمه یعنی دن زیادش دیف معنو فهمتو در کار مشکات قندیل تلوین قندیل تفهمیت ده چیز تلوین باش لوستر در روسه تلوین یه لوسترید یا ده اگه تما بیاد سویت خوشنونه مسماشن چدینه ده توقق وده ده یمتین سراو پده ربوید اتلاف جوینا قدیما ساکنک ود ستانت ساکنک دین تر سراوک ربوید نالید اکوی توقچار جنوی ده یو شیشین و اقدام چراغ ده اقدام چراغ ده امتی تسربین مشکاتن ده معنی یکید نور تعریف اندست که ده چوش هر چیز ده یا دیگه چیزین رخ زکشت اما خوبت یا رخت دیگه چیزین یا اسمن ده رخ ساوین یا ورده ده یا حلم ود ورده ده یا حقل ود ورده ده یا آدمند به اسیات وین dat ورده ده فقط هر چه دمی کس دیرتا نور لوین زجاجه یه شیشه فانوسن وم شیشه دریهی روشنویه ستاره جنو شترز جنو سفیدتا روشنویه سفید زیتوها روغن زیتون ده مقصدی دند زیتون روغن ده ماش فهمم ده سرتازه روغن علم قدمس زیتونند نور الکوی ده ام خوبت یا رخ ام خوبت یا روشنویه ام ورده ده دیگه یه نرمس روشنویه دید و ویب مس رخ گشت ده ارتسون تاریک ای چیز بیده تا نور برابر به سوارم خیرم به سر بیام یا تا خوبت رخ سود یکس به خیر یک به رخ زیز ده خیر خوبت ام رختا ام دیگه ای نرد روشنویه دا گشت خب فرهنگ اسلامن ده یک ده نور وردین ده ام قرآن لوین ام حلم لوین ام حقل ام ایمان ام پیغمبر ام همام همام مثل فن نفسه یعنی ده خود روننده امام یه نورد یه علمد عقلد و رعبر ایمانت
امام خوختند این نور. چیز دینیدند زیتون ووج مثال ده عرب ایک وقتارد 1400 سال تر پرو ورد مثالین دس مثالین وریت ده یو باید فهم تویف اگه عرب دین نورین جنو برق سویتا تلویم دی نقل ورد چوجت ورد فهم تو ورد الا بقیم ود تمرغ البرق نبود اما چیزر دورد روغن زیتون لده وادین خود شدینند زیتون روغن قطع خود رخ شد یک دستی ویور خدای وود مطالعه ویور وود ده لکه یویو فهمش قطع وید ویو فهمتا قطع برابر یوید دیجاتی ویور وود زیتون بعد معنایی که ده زیتون ارتسوند په نور لب ده ترست ایدونگا خیر وام صدید ایدونگا وام روغن تبیده ده سود الله نور السماوات والارض خدای ورد ده فقط رابره کشت فقط هدایت ماش کشت فقط هدایت چیدو ایمانت رابره چیدو ات خدای مدست ات ورد ده هزیدند ایگه نورند به معنی ده ادوید قرآن ایدن خدای تشبیه چوش مثال چوش این نور جنو بعد از روایتین از امامین پیخستین از امامین ده هرچه ده وی وقتند امام صادق وقتند امام صادق لده ده یه چیزی دیگه نور اکد نور ده فوق خیوارده ده فقط چیزیو رخ کشت و تلیف خدای ده هر چرده خواهش تکش پروردگار وارده ده اک ده نور وند چیدن ویرد هر چه ادایت تکشت اک ده نور تا ویرد ویف چیدن دلا کشت یه نور پیامبر اد نور قرآن نور اد میراث رید امام صادق گفت اد میراث رید فاطمه حلیرد فاطمه پیامبرند و رزین و اد نور از خدا زاشت لا شرقیت ولا غربیه چیزرد لا شرقیت ولا غربیه دونجا ده فاطمه نه یهود ودد نه مسیحی یعنی ده یا نه یوری ودتا نه یا خریستیانی ود غربیه مقصد ایدن دست یوریین یهودیین شرقیه مقصد از دنیای شرق ده مسیحیت یمن سبود یعنی ده خریستیانس دنیا یمن سبود ده فاطمه نه شرقیت نه غربه نه یهودیت نه خریستیان اما شج اکد نور ده از پیغمبر اربه رزین صداد اربه زریات صداد اد نور ده ترکاتی است اد نور تدی در امامین بعدی ده امام حسین از حسینند اد نور ده یه امانت جنو اد در امام بعدی ده بعد از تسیاد خو اریگه امام خو تو یک نوریت اد امام آذر تا اکد امام آذر یکون نوره اد خداوند به پیغمبر داد از پیغمبرند یا نور هدایت یدخو تا نوریت هر امام
ولی ده خدای ارچر شفی تسویند ارچر لازم تسویند ارچر ادایت سکشت ویف چیدن ده ایک وی نور ویرد چدوم نور برایم تیردن دلیو ده نور چیزید نور ید علم نور ید ایمان نور ید قرآن نور ید پیغمبر نور ید امامین هزیدن خدای ارچه تجیوج ارچه ادایت تچوج ویف چیدن ده ایک دی نور ووج ویف چیدن ده ایک دی روشنایی ووج ایک نوری ده نور یه چراغی یه چراغی ده و هم چراغ اچت روغن در کورنست یا مدوم بی روغنت یا روشنایی اکویتی ده شتردزین خیر مست در آسمان رخصه چوش و دیو روشنایی ارزمات سدید اده اکدیس که اکد نوری ده خدای ده هرچر شفید سوین شتا وندی و دل اکد نور قطع روشنایی چوش یعنی ده ورده و دلم ورد جده یا باید از امام حق از امام آذر یا باید ده ادایتین قطع زندگی کشته ده ایکو نور الله السماوات ایکو نور ده اد موسی دلم بود اد ابراهیم دلم بود اد نوح دلم بود اد فوق پیامبرینم ویف دلم بود تا در عیسی از عیسی در پیغمبر اسلام خداوند پیغمبر اسلام مرد شفی وینده لازم دیوینده ده وی اسوری ده نپرجوفت چسید ایچی دوم که پیغمبرینند ای چیز ده بنام امام نرید ده بعد از وی وده ده یا وی اهل بیت وی زوریه یا وی ده وی نسب پیغمبر فروب ایچندت نرید دستیم اما اسلام پیغمبران ده ورد لازم ویند خدای از وی ده نپرجوف ده نور و زوریه و اهل بیت ده نور بخشش جود ایده نور و نسل به نسل ده حقیقت وینتا ماش تمن ماش دل ماش چید روشنایی کنین پس ایک از ده نور ماش سرنگ ورده میده استفاده کنم یه مومند به فرمانیم شویم یه مومند به امرت نهی ده پونتیم امام هر چیز ماشر تسلوفت اکویت دیام امام ماشر تسلوفت هر چیز ماکید اکوی ماکام یدیت ده ایک از ده نور در پال خو ماکام از ده نور ماش در پال خود سکنام در پال خود زویدام ساوام هیچ جورگه ای چیزگه تشکرم ماشم گویا خودم هم اکتر ده نور چوشو تا داره که تا پونتیم و مقصد ایکیدن لوفدو جوانی نرد یوشی نرد ایکیده ده فرو دار یخ زنین فرو بوتسین یخ بتسین بسینت رزینین تما هر چیز سورید خورد سشکرید خورد ایک دی نور قد شکرید ایک دی علم قد شکرید ایک دی علم درونن تفرید تما تا وجس ده نورید اید علم ایچرگن بخشیدن نسودش ایچنگه پروردگار شفیع دیور نوینج ایچرده پیغمبر نلوجده من کنت مولا فعادا حلی مولاه ایچرده نلوجده من مدینة الحلم حلی باب ها ازم شهر حلم علی دروازه علم پس تری شهر تصدیدید تری چی تصدیدید آیت دویت تاول تیدید و دویت چای یو حلی و دویت ببشیت چای یو امام آذر یه رمز یدند تو تکتر ده شهر تصدیده از تو یه رمز پیشتین و تسلیوام چرو پارول
parol to pichtin, to ta parol khoyamom nom tanjave. Toyamom turvishit. Divita yitsuda to tardidarundide. Tarida didid, as dindet archis to hortsa shikare, ho خوشبخت تو جاده وریه. دیگه یه خوشبخت تو جاده وریه. اما اگه ماشلو و میده ارو فلون کتابند دستگیرش برد ورودر مدومت این مثال وارین از محمد بخاری مر مثال وارین. چه سیت ده محمد بخاری إذا بكتاب ده صحيح بخاري ومنمتا أهل سنتند يعلب مهم كتاب بعد از قرآن اما ایک نور در سعودی عربیا دکه خودی تونیده نویسنده ژورنالیست حمد یوام کتاب تنقید کشت لفته ده اید کتاب قرآن قطع یوت نست اید ضد قرآن برابر قرآنی کد اید کتاب اید صحیح بخاره اید کفرد اید چیزید هیچ کتاب نست ده وام آدم شوید خوی ضیبن سود هیچ کتاب نست دنیاتی ده وام آدم شوید خو بعد رو شمشیر زیز خو یا خوزین تد یا دیگرین اما بخاره ایدست که کتابیه ایده وام تا خوین اصلا من ادیسین زویدین ایده وام ادیسین تو باور نکنید ده پیغمبر خدای دست که گاپین داد شوید ده تما جهاد کنید تما زینید تما مردم ویف دوست شچندید تما مردم ویف کال شچندید ایده بمی قریبیت مینت خودیت ده یه ملا طرفانستان فتوا دادید ده ارچم و بون ایک اسم قفزان ده دست که انجید خو کام ده سوید وند و کال یه تیغ خطی شچندید ده یا کن تیغ ویده ده لکی ده و خون مسمار از ده زجر کش بکنید آیا پیغمبر خدا ایدست که گاب دادش وید آیا خدا ایدست که گاب دادش وید همه صحیح بخورند ایداد شنو گابی صحیح بخور کتاب ریدش سلفیه نرد وهابیه نرد طالبیه نرد القاعده را داعش بوکو ارام اگدیو اکسترمیستی نرد که کتاب یاریدش اما مارشد تمرد وقت مهارست تمرد ده و چسم ده باز ورودار تیخ زنی نرد عجایبه نکنین داد گاپین دونجا ده یک بردین دید خو وی نشتوید چسم وستا نشتین داد گاپین عجایبه دیور نکنین اما وستا لیفم ده ورود توید تنشتوید تور خوش تنفت مقاب یه وقت تیو ده تو تشیمن سوی یک بیت چه تنه نگفت تنشتوید تزیدند از فهم ده یه وقت غله ده سوی یک از ده خو کرده تشیمن سوی ده لیده که خو مکین موس چیزا دیگه نگفت تما باور کنید حسر دیگه اصلا باش زندگی کنم کتابین ده 1400 سال بیتر برو 600 سال ده بروی نوشته سید واد نوردیم ماش ادایت کنین ماش راهنمایی کنین ماش ادایت چی دارد ماش راهنمایی چی دارد یه چیزی است ماش امام و فرمانی و کار ارچی رو تکیشید تروی چسم و جنو پوشوک بنیزم تروی چسم و جنو واردیم و جنو تا نواردیم اما واردیم ایده ایدام دتیم ایده پید جای دتیم ورو تو نوریده بونین زلاک چوجت یو ود دیفت ستهشت دادین تو امامین نود ایچی دیم امامین دیده چلنو امامی ماشن سویف سیرت ویف زندگی نومات شویم ایچی دیم من دیده دستگه بونین نود ایچی دیم ماش امامین سلفه نود ماش امامین بودو ماشالله ده تما حقل تمرد رانمو خب یدید از خو حقل از خو امامین گپین از دیوین استفاده کنم شوید امام فرمانین لب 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 برکت دیو درونند خب خوز بیش دست تما وقت ننجاوم هرچرده تفورتت خویشیم فهمتو تشود نغوشتین ازم تمر برود مثل ده ادموند ترمو بروفلی ندیفت امو
إذا أوس خرد فهمهم إذا خفهمشن تمر مثلهم أوس خويشنك بدي بخيلي إذا سود ده إما خفهمشن تمقت بعرف معكم خب فكرت زمولو توفيق طلبهم إذا صراط المستقيم فكرت ماش بروفيد تسيا ما سبب مده سبب دیگه مردمینم ویف آزرده دوت ویف قینچی دوت دیوی ما سبب دسته سبب مده مردم الوردی مده ویف زخمه را ملهم سبب نمک ما سبب وردی مده هر چیز ماشان سوید است فهمیش دانش تو ایکو آخره دوندی که گردم اس ماشان سوید یه بیچارت بین وقتی به باش کنم ایدن تسوید فیضت برکت ایدن تسوید یا ماشت فهمم اکات چراغ ده اکات سراغ اکوین نور قده خدای و ماشت شفیت سوین چده اک دی امامه ماشت صدق چوش ماشم خوشبخت مردمان قلوق اگر شج ارچند سوال فید موضوع قده و سوالیم پیشتید قلوق تمرد دین دید مقدد سفد فكتر تمر قلوغ حرام خدا برو تر قلوغ ده فوق وقت تماش امروی دماش قطعی هست ده تما فیدوین آدم تشویق کنین ده آدم لبده انرژی قطعی تر پراتیست قلوغ تمر و پومیر نولچور برو موقع پین تمر در کورس یک دیونگی تمام مر در کور ده مو پالندی تمای هست وزم تمام خطی هست تمیت مو بوزوین تمیت مو پارین ده وز واردیم تمام قطع روازم خوب ماش مالا دوش انشالله تر پوندید یبت دیونی است ده یادیم خوب بعدی دیو ادبیات ده بیگونه نوید سنوشت وی فوین خو دوسک فکرون ساوین فکر چی دو اد باشند چرت دو اد باشند ده اد آدم امیشای تر به پوندی است ده یا حقیقت ورید اما کور یه پوند دیدو ارتون ستی آخرت ارجونه کرد سکت دیه بعد شوید فقط شوید اما اک به خوفهمچن مقای ساکنید نور دنیا قطع دنیا نور ترکات رفتیست چسیت ده یک ماد کردرلین ده یادیم خوی جان ده قشلوق سپدنین هیده چرت ندین ده